مامان داره برات چایی میریزه. آره من تازه رسیدم. بریم به زندان. خوش آمدید. عبور غیر مجاز، اعزام نیروی امنیتی. آخه یه بازی که دیگه نمیزنن لباس آدم خراب کنن که، یعنی رنگی چیزی میخوام بپاشن. ببین من نمیدونم. سلام، چطورید؟ امیدوارم که حالتون خیلی خوب باشه. من حاضر شدم، داریم میریم یه جایی، منتظر اکیپی هستم که قراره با پسو بریم. یه نفر از گروه یکیش آره فرید جانه، دوتا دیگه هم مهداد و سپهرن. حالا چرا مامان با همون نیست؟ دلیلش اینه که ما داریم میریم اتاق فرار، داریم میریم از این بازیایی که توی مجموعه ای مثلا یه معمایی رو تدارک میبینن که مرحله مرحله باید حلش کنیم. گفتن این سرسده هم میبینه کقمه. آره. این سرسده هم که میشنوید همسایه پایینی مامو بندهی داره، حضور همسایه هست. از صبح شروع کرده، دیروزم بود البته. آره حالا من یه سعی میکنم لابلای کاراژ صحبت کنم. بعد این یه رنج سنی هم داره، گفتن 15 سال به بالا، ولی خب سپه رو داریم میبریم. مهداد هم میگه مامان زده لباسایی که دوست ندارید بپوشید. آره خیلی عجبه. آره. گفتم ما دیگه پوشیدیم، دیگه پوشیدیم، حالا میریم. آخه یه بازی که دیگه نمیزنن لباس آدم خراب کنن که، یعنی رنگی چیزی میخوام بپاشن رو. ببین من نمیدونم حالا یا یه رنگی میپاشن یا بعد یه جایی رنگ چی پاره میشه لباست بنده. چه بلایی میخواد سرمون بیاد نمیدونم. حالا تازه فرار رفتیم. آره بعد جالب بوده، ولی این گفتی لباسایی که دوست ندارید بپوشید. آره حالا بریم. البته نمیذارن هم فیلم بگیریم چون غیر قانونیه، داستانشون لو میره به هیچ عنوان. نمیذارن. حلش میکنن میرن یه اتاق فرار. آره. به خاطر همین حالا ما میریم، اگر که شد از بازی که نمیشه، ولی خب برگردیم تموم بشه تعریف میکنیم چی بوده چه جوری بوده، بعد برمیگردیم پیش مامان. مامان جان شما نمیتونیم ببریم. نه من که ایشالله. آره برای بچه هاست دیگه، ببریم که یه تفریحی بکنن. آره خیلی حماس کرده بودن. خیلی تا حالا چند تا اتاق فرار با هم رفتیم خوش گذشته. اینو بریم ببینیم چطوریه. من همین هیجان. آره خاله پای است. آره پایی بازی هم بریم فایده ببینیم چی کار میکنیم. ما دوتا زوج خوبی هستیم تو این بازی ها. بریم. خب مامان جان داری میرین تا کی دیگه؟ چه برگردین؟ بعد از اون میایم. تا بعد از اون 4 و 5 برمیاد. تا 4 و 5 اینجا. تا 5 دیگه خونه. آره کارمون نشی بگو. چه خواستی زنگ بزن. خوش بگذره بهتون مامان جان. خوش گردم. خیلی لذت بردم. خدافظ مامان جان. خدافظ. دعوت بودیم دیگه، خواستیم بریم، بعد شام دعوت بودیم، من افتادم شما همه زودتر رفته بودید. خب من افتادم تو همت، بعد ساعت 5 بکن من حرکت کردم، ده و نیم شب رسیدم پیش شما. که با مامان می اومدی؟ نه تنها بودم، مامان خونه شما بود با شما اومده. بعد ده و نیم شب رسیدم که اون شب انقدر همت ترافیک شده بود اخبار نشون داد. ببین ماشینا رو خاموش کرده بودیم، وایساده بودیم، اصلا حرکت نمی‌کرد. یک بارم خودمون همینجور شده بودیم. اون موقع با هم بودیم فکر کنم، مهدی هم با همون بود. خونه شو بوده مهدی، چون من یادم تنها اومدم، شما همه رفته بودین خونه لیلا. آره ما زودتر رفتیم، مهدی هم با همون بود. ما هم خیلی تو ترافیک موندیم ولی رسیدیم. خیلی همت بعد ترافیک. حالا من جلوتر وارد حقانی بشیم دیگه، نزدیکیم. آره رسیدیم، به زورم یه جای پارک پیدا کردیم، اینجا پارک کردیم، حالا منتظرم که فریده هم بیاد. یه خونه قدیمی بین این خونه های شیک، ساختمون های شیک. بریم به زندان. خوش آمدیم. قرار ما پا خودمون داریم میریم تو هست. بابا
بریم وسیلامو تحویل بدیم، گوشیامو تحویل بدیم. سلام، اینجا خدافظی می‌کنیم. به ما گفت نیم ساعت وقت دارید تا سانستون بشه، برید بشینید اینجا تو صداتون کنم. آره کافه داره اینا، الان سانسشون شروع شد این گروه. من اونو میبرم، دارم نقشه میریزم. کدوم مازی هم نفهمیدی؟ نه همه نیرو تازه نفس. ما که مهلات که خوابش میام، من فهمیدم زوجه خوشبختی هستیم. سپرم که قفل شکنمونه. آره مهدی رو نداریم، نگار رو نداریم. آره گروهمون دو نفر کم داره، دو نفر کم داره. کافه شونه منتظریم نشستیم تا بیا سناریو رو برامون توضیح بده. آره شماره پاهامون هم پرسید، برامون میخوان کفش بیارن. آره. با کفشای خودمون نمیتونیم بریم تو. خب اینجا باید کفشامون در بیاریم، اینا رو بپوشیم. بفرمایید از بالا به ترتیب پشت سر هم روی پله ها بیستید، تلاش نکنید در رو باز کنید، منتظر بمونی تا زندانبان بیاد و شما رو تحقیب. بریم بالا، بازی از اینجا فکر میکنم اتاق شروعش از اینجا باشه. خب من جلوتر میرم، به ما اجازه دادن که فقط من تا اینجا بیام و این فیلم رو بگیرم. از اینجا زندان شروع میشه دیگه، باید بریم داخل مراحل بازی رو بگذرونیم. حالا بریم ببینیم میبازیم میبریم، از زندان آزاد میشیم یا نه. عبور غیر مجاز، اعزام نیروی امنیتی. زندانی ها خودتون رو نجات دادید انگار. جون سالم به در بودید. زندان رو شکستیم، تازه اون همه چیزای دیجیتال. آره هیجانش چقدر بالا بود. آره آخرش خیلی هیجانی شد، خیلی خوب بود. خیلی خوب بود. سپر باز یکی دیگه پیدا کن بریم. باش این هم دسته که تو خود بازه بود از جان از طرف خود افراد زندانبان و زندانی. آره زندانی هر آخر سر دیگه بهش اعتماد نکردم. آره. نه این داره گولمون بزنه. آره. تموم شد بریم سمت خونه. اونقدر هیجانش بالا بود، مثلا آخرای بازی اونقدر هیجانش بالا بود که دیگه نام برامون نمونده. حالا بعدا یه کمی راجبش توضیح میدیم. بازی ها بازی های معماییه، بعد نمیشه اصلا داستانش رو گفت یا لو داد، برای همین تا یه حدی که آدم اجاز داره تعریف کنیم. خیلی هیجانش بالا بود، خیلی هم خوش میگذره، خانوادگی یا با دوستا واقعا خوش میگذره. آره اتاق فران لذت داره خیلی. الان هم باید بریم، برای من فریده وقت ناخون گرفته، ناخونام خیلی اومده بالا دیگه، تا بیام برم استانبول اسمونم که کنده میشن، باید برم اینجا درستش کنم بعد بریم خونه. حرفو بریزم نه تو این کوچیکه که گذاشتم. درست کردی؟ آره ببین چه خوب شد، چقدر مرتب. آره. درستش کرد. آره قشنگه، رنگش هم قشنگه. اصلا دستش اونقدر فرز بود، انقدر سری دست منو درست کرد. آره من تعجب کردم. آره کارش خیلی خوبه. آره گفت برات مربعی درست میکنم، ظریف کارش خیلی خوب. آره خیلی خوبی هم بود، کم سن سال بود و مثلا سنش 20-21 ساله بود. خلاصه که آخه آره این کارمون هم انجام دادیم و اومدیم. خب مرسی.
مامان میخواد یه دسر خیلی خوشمزه براتون درست کنه، حالا ویدیوش رو کانال خودتون میذاره. الان اینجا آموزشش نیست، داریم موادش آماده میکنیم. من بیرون بودم منتظر بود بیام چون میخواد درست کنه همون دسری که گفتم سفر هوس کرده. مامان پان اسپانیایی دیگه قهوه. آره پان اسپانیایی مامان میخواد درست کنه. تو کانال منم زده بودید که آموزشش رو بذار، حالا مامان میذاره، برید تو کانال مامان جان ببینید موادش رو آماده کنه. مامان داره برات چای میریزه. آره من تازه رسیدم، یعنی تازه اومدیم. شما اومدید من رفتم دنبال. آره تازه اومدن. من خودم فکر کنم یه 5 دقیقه چشمام رفت رو هم. آره آره 5 دقیقه 10 دقیقه چشمام رفت رو هم. آره چایی رو بخورین خستگیتون برد میاد با من جان. اینم چایی برد خب خوش گذاشت وقتی رو مدید خوب بود. آره اجازه خیلی خوب بود، انقدر هیجان داشت بازیش که یه جو بود وسط بازی یک دفعه گفت فراخ زندان بود دیگه. ما مثلا به عنوان زندانی بودیم که اونجا رفته بودیم، هر کدوممون یه جرمی مرتکب شده بودیم. آره حبس ابد داشتیم. خب بعد میگو شما حبس ابدید، آزاد نمیشی، باید سعی کنید خودتون رو نجات بدید. یعنی ما باید معما فرار میکردیم. آره معمایی که تو بازی بود حل میکردیم، مرحله مرحله میرفتیم جلو، درا باز میشد هر مرحله فرار میکردیم. یعنی هر چهار تو یه اتاق بودی؟ نه سلولامون فرق داشت. آره سلولامون فرق داشت. آره ولی چون نمیتونه معمای بازی رو تعریف کنیم درست نیستش اصلا. آره چون این بالاخره یه بازیه که دارن اونجا انجام میدن و آره نمیشه که برنامه لو بره. آره اسم بازیش چی بود؟ سفر مامان کمپ آلفا. پیشنهاد میکنم اگه بچه هاتون هم دوست دارن بازیی که ترسناک نیستش، چون اتاق فرار بازی ترسناک هم داره. آره اینو ولی سن سفر هم که 12 سال بود قبولش کردن. رفتیم آره آخر سن ولی هیجان داشت یه جا تو بازی که گفت اون زندانبان اومد بیری تو سلولاتون. یعنی اونجا قلبامون داشت تونتون میزن. من و سفر توی یه سلول بودیم مادر و فرزند. آره معما رو خوب حل میکردیم. آره ما همیشه تعداد بیشتر میرفتیم، 6 نفر بودیم، نگار مهدی هم بودن. این سری 4 نفر بودیم، گفتیم کمیم، ولی چون 4 تا بودیم انگار وقتمون بیشتر بود برای حل معماها. آره میتونستیم هم فکر کنیم. آره قشنگ تقسیم کار میکردیم بردیم و اومدیم. خوب بود تا حالا هر اتاق فرالیتون میدارم از اینجا پیشنهاد میکنم برید. حالا یه چیز پوستر بازی رو این کنار صفحه میذارم که ببینید. کمپ آلفا خیلی هم خوب بود دیگه. ما رفتیم چون ساعت ظهرم بود به همون 15% تخفیف داد. آره تایم ظهرش آره. بود. بعد شبه یه چیز رفتیم خیابون مظفری توی میرداماد. میرداماد بود. آره سمت جلفا میرداماد، اون تابلوی که آره. از حقمانی وارد جلفا میشه اونجا رفتیم. آره اونجا رفتیم. بعد گفت میتونی بازیای دیگه‌مون هم تو شبه دیگه‌مون برید چون شما الان اومدید باز تخفیف دارید. بعد خیلی جالبه تا حالا هر اتاق فراری که رفتیم مامان همه رو بردیم. آره همه رو بردیم. آره رفتن دیگه اونجا. نه خوب بود. بعدم چیز قیمت بلیتش هم نفری اگر که دوست داشته باشید بدونید، از دایی که تو ایران هم میخوان برن، اینجایی که ما رفتیم نفری 200 بود. 200 تومن بود. 200,000 تومن. آره 200 بود که به ما چون توی اون سانس رفتیم موقع حساب کردم 15% تخفیف دادن، یعنی 120 تومن تخفیف داد. خوبه به نظرم یه تفریحی که بخواید 2 ساعت بچه ها برن خیلی خوش بگذرونن عالیه. آره منم واقعا پیشنهاد میکنم. قند میخوای یا شکلات بیارم؟ کاکاو. نه قند چایی با کاکاو نمیچسبه. و بعد بریم سر آماده سازی دسر مامان. سه تومش رو باید بریزم خود کاکاو. بریز تیره باشه. تیره باشه بریز سر کاکاو. بریزه؟ بله. خودم دوست دارم کاکاو بریزه. سفه راستین بازی که خریدی من اونجا خال سرم گرم بود. این چیه خریدی؟ این یه اتاق فراره که توی همین یه بازی فکریه میشه خوب. گفت تو خونه میشه بازیش کرد. خب یه اتاق فرار. صورت این اتاق فرار تو خونه؟ این یه اپلیکیشن داره میزنیم خوب. بعدش باید بریم تو اون بعدش اونجا میشه بازی کرد. آره بعد اینا دقیقه داره، یعنی تایم خاصی داره. آره 120. داستانش اینه که توی هتل یه جرمی اتفاق افتاده، یکی کشته شده. بعدش ما به عنوان کارگاه باید بر به مدت 120 دقیقه
بریم تو هتل و همین مجرم رو پیدا کنیم. آها یعنی قاتل تو اون هتل است. آره و درام کامل بسته است، هیچکی نمیتونه بره بیرون. چه جوری بعد حل کنیم دیگه بازی ها چه جوری شده؟ اگر مثلا تو 120 دقیقه مجرم رو پیدا نکنی، قاتل رو پیدا نکنی چی میشه؟ توری بازی کنی، ولی جذابیتش به همونه که 120 دقیقه تمومش کنی. مثل همون اتاق فرقی که تو 120 دقیقه باید جمعش کنیم یا 130 آره. دقیقه آره. به اون صورت. ولی اگه تایمش هم تموم شه ایرادی نداره دیگه، ولی اونطوری دیگه آره. جذابیتش بیشتره. بله خیلی خوبه نگاه قلب اسمش هم قلب سیاه. قلب سیاه حالا خودشون یه بازی دیگه هم دارن به اسم ویروس. ویروس تو سایت اسکیپ باکس میتونین بخرین. خب پس بعد جالب باشه. بعد اینو چند نفری میشه بازی کرد؟ اینو 1 تا 6 نفر میشه بازی کرد. آها یعنی اینطوری نیست که تکی بازی کنی؟ نه تکیش اصلا نمیشه از تو بشینی تنهایی. آره آره پس اینو بعد همگی با هم بازی کنیم دیگه. مرسی. باشه.